بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام علی رسول الله. اما بعد، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادران و خواهران گرامی قدر، امروز هم با فضل و توفیق الله سبحانه و تعالی با همراهی شمایان از این کتاب مبارک، کتاب فقه میسر، که ما در باب ششم در سجده سهو و سجده شکر و سجده تلاوت قرار گرفتیم. از درگاه پروردگار مهربان و عظیم الشأن طلب یاری و کمک می‌خواهیم که بر ما توفیق بدهد و ما را کمک نماید، اعمال نیکی ما را خالصانه از برای خود قرار بدهد و سبب آمرزش گناهان ما و نزدیک شدن به سوی او پروردگار قرار بگیرد. به درستی که او پروردگار مهربان و توبه‌پذیر است و به سوی پروردگار از بدیهای نفس‌هایمان و کارهای ناشایسته و بدمان پناه میبریم و به درستی که هر کسی را که الله سبحانه و تعالی هدایت کند، هیچ کسی او را گمراه کرده نمیتواند و هر کسی که گمراهی را بپذیرد، هیچ کس او را هدایت کرده نمیتواند. و گواهی میدهم که معبودی بر حق جز الله نیست، تنها اوست، شایسته عبادت است، شریکی ندارد. و گواهی میدهم که محمد صلی الله علیه و سلم بنده و رسول اوست، صلی الله علیه و آله و سلم. ای پروردگار، ما هیچ دانشی نداریم جز آنچه که تو بر ما آموخته ای. ای پروردگار، ما را به آنچه که سودمند است توفیق بده و ما را بیاموز و علم ما را بیشتر بگردان. اما بعد، الباب السادس، باب ششم، فی السجود سهوی و تلاوت و شکر. باب در بیان شناسایی در باب سجود سهو، سجده سهو و سجده تلاوت و سجده شکر. المسألة الأولى، مسألة أول، والمراد به، إن مراد بر این سجده ها السجود المطلوب في آخر الصلاة جبرا لنقص فيها. مراد از سجده سهو و سبب های آن که از بنده طلب کردن می شود در آخر نماز به خاطر جبران کردن آن ناقصی هایی که در این نماز است، به خاطر جبران کردن آن ناقصی هایی که در این نماز است، یا که زیادتی هایی که می شود یا که شک میکند انسان در آن. پس سجده سهو مشروع است، جایز است، با دلیل قول پیامبر صلی الله علیه و سلم که فرمودند اذا نسی احدکم فلیسجد سجدتین. اگر کسی از شما فراموش کرد در نماز چیزی را، پس دو سجده سهو نماید. روایت مسلم تحت رقم 572 و 92. و همچنین خود رسول الله صلی الله علیه و سلم عملا چنین میکردند که به زودی شرح خواهیم داد. علما با اتفاق نظرم در بیان مشروعیت جایز بودن سجده سهو و سببهای سجده سهو سه توست: زیادی کردن یا کم کردن یا شک و تردید در آن داشتن. المسألة الثانية متى يجب. مسألة دوم، کی سجده سهو واجب میگردد؟ یجب سجود السهو لما یلی. سجده سهو در حالتهای زیرین واجب میگردد. اولا، اذا زاد فعلا من الجنس صلاتی. اذا زاد فعلا من جنس صلاتی، اگر بنده شخص از عملهایی که از اصل یا که جزء نمازند چیز زیادی کند، به مانند اینکه یک رکوع را زیادی نماید، یا که سجده را، یا که ایستادن را، یا که نشستن را، حتی آن نشستن اگر با قدر نشستن استراحت هم باشد، چنانکه در حدیث ابن مسعود آمده است صلی بنا رسول صلی الله علیه و خمسه، اینکه رسول الله صلی الله علیه و سلم بر ما نماز را 5 رکعت خواندند. وقتی که از نماز سلام دادن فارغ شدن، مردم بین خود سخن کردند، پیچ راست کردند، پیچیر کردند. پیامبر پرسید چی شده است؟ گفتند ای رسول الله، آیا به نماز چیزی علاوه شده است؟ آیا به نماز چیزی اضافه شده است؟ گفت نه. گفتند اما شما 5 رکعت خواندید. پس در این حال بود که رسول الله صلی الله علیه و سوی قبله برگشتند و 2 سجده انجام دادند و بعد سپس سلام دادند. سپس صلی الله علیه و سلم سلام دادند و فرمودند که انما انا بشر مثلکم انسى كما تنسوا. من هم مثل شما انسانم، مثل شما فراموش میکنم چگونه که شما هم فراموش میکنید. اذا نسی احدکم فلیسجد سجدتین. گفتند در این حالت پس کسی از شما اگر فراموش کرد 2 سجده نماید. روایت مسلم رقم 572. پس اگر شخص هنگام نماز با زیاد شدن عمل آگاه شد، باید همون لحظه بر بگردد، حتی اگر در میان رکوع هم باشد، زیرا اگر با وجود دانستنش که رکعت یا که رکن را زیادی کرده است و آن عمل را ادامه بدهد، پس بر نمازش بر قصد چیزی را علاوه کرده است که این جایز و روا نیست. دوم، اگر شخص پیش از انجام نماز سلام بدهد، چنانکه در حدیث عمران ابن حسین رضی الله عنه آمده است که فرمودند سلم رسول صلی الله علیه و سلم فی 3 رکعات من العصر.
اینکه پیامبر صلی الله علیه و سلم در نماز عصر در سوم رکعت سلام دادند. ثم قام فدخل الحجره، سپس برخاستند و به حجره خود داخل شدند. فقام رجل بسيط یدین، یک مرد که دستانی کوتاه داشتند. فقال، پس گفت اقصرت الصلاه، آیا نماز کوتاه شده است، کم شده است؟ فخرج، سپس پیامبر برآمد از حجره خود. فصل رکعت التي كانت ترکه، پس آن رکعتی که فراموش کرده بود، ترک کرده بود، آن را گذاشت. ثم سپس سلام داد. ثم سجد سجدتین سهوی، پس سپس دو سجده سهو کرد و سلام داد. روایت مسلم تحت رقم 574. سوم، اگر شخص خطا کند یا لفظ را غلط لحن میگویند بخواند و معنای آن را تماما تغییر بدهد، اما این از روی فراموشی باشد، اگر چنین انسان قصدن کند نمازش باطل می شود. اما اگر از روی سهو باشد واجب است که در آخر سجده سهو نماید. چهارم، اگر واجبی را در نماز ترک کند، چنانکه در حدیث ابن بحینه رضی الله عنه روایت است که میگه صلی بین رسول صلی الله علیه و سلم، این که پیامبر با همراه ما نماز ما را خواند، بر ما نماز خواند صلی الله علیه و سلم، رکعتین من بعد صلوات ثم قام فلم یجلس، دو رکعت نماز خواند و در اتحیات ننشست، سپس خست با رکعت سوم خست، سپس در آخر سجده سهو کرد. حدیث متفق علیه است، روایت بخاری و مسلم است. بخاری تحت رقم 1230 و مسلم تحت رقم 570 روایت کرده است. این یک قاعده است، اگر کسی تشهد میانه را ترک کند که این تشهد میانه واجب است، پس دو سجده سهو در آخر نماید. پس این قاعده را با دیگر واجبان قیاس نمایی، مثل ترک تسبیح در رکوع و سجده، رب اغفر لی بین سجدتین و تکبیره های انتقال و از این جا به این جا، اگر اینو ترک شوند پس انسان در آخر سجده سهو میکند. بارک الله فیکم. پنجم، اگر در شماره رکعت های نماز شک کند و داند که چند رکعت نخوانده است یا چند رکعت خوانده است، پس در این حالت که هنوز در نماز است، چون حسابیده می شود که قسمی از نماز را با تردید یعنی با شک خوانده است و نیت او سست شده است، برای همین در آخر دو سجده سهو نماید به خاطر جبران این. چنانکه حدیث ابی هریره رضی الله عنه است که فرمود که ان احدکم اذا قام یصلی جاءه شیطان، اگر یکی از شما از برای نماز برخیز شیطان به نزد وی میآید، فلبس علیه، پس برای این نمازش را تلبیس میکند، لا یدری کم صلاه، در این حالت نمیدونه که چند رکعت نماز خواند. فاذا وجد ذلك احدکم، اگر کسی از شما این را یافت، فلیسجد سجدتین، گفتن که دو رکعت دو سجده میگذارد و هو جالس نهایی که نشسته است. روایت مسلم تحت رقم 389 و بخاری 1231. پس در این حالت دو حالت وجود دارد، اگر شک کند و به هیچ یک از این طرف ها که احتمال ها رو برتری ندهد، باید اقل کمترین رکعت اعتماد کند که کمترین چیز باید اعتماد باوری کند که وای چند رکعت خوانده است، بر اساس این ادامه میدهد. سپس پیش از سلام سجده سهو نماید. چون رسول الله گفتند اذا شک احدکم فی الصلاه، اگر کسی از شما در نماز شک نمود، فلم یدری کم صلى ثلاثا او اربعا، پس ندونست که سه رکعت خوانده است یا چهار رکعت خوانده است، میگه فلیتطرح الشک، پس شک را دور بسازد. فلیبین علی ما استيقن، پس بیان نماید با آنچه که یقین کرده است. ثم یسجد سجدتین، سپس دو سجده نماید قبل ان یسلم، پیش از آنکه سلام بدهد. روایت مسلم تحت رقم 571. اما دوم، اگر یکی از احتمال ها رو برتری دهد و باور داشته باشد که درست است، در این حالت باید بر اساس این احساس کند، یعنی احساس عمل کند، نماز را تمام کند و بعد از نماز دو سجده سهو نماید. فلیتحری الصواب، یعنی که نیتش را در این چیزی که در شک بود همون را به یقین تبدیل بدهد. ثم لیتم علیه، سپس کامل نماید، سپس سلام بدهد، سپس دو سجده نماید با سلام بدهد. روایت مسلم تحت رقم 572. این بود مسئله اول. در بیان سجده سهو ما یک رساله کتاب خاص رو تحت رقم سوال و جواب در باب سجده سهو که تمام مسائل بیان کرده هستیم در آنجا مراجعه نمایید، ان شاء الله که پیدا میکنید و از آن یک بهره خیلی کلان میبارک الله فیک. مسئله سوم، متى یسن، مسئله سوم کی سجده سهو سنت است. این حالت بالا واجبات بودند. پس سجده سهو سنت می شود اگر شخص با سبب فراموشی کلمه یا ذکر مشروع را در جای غیر مخصوص بگوید. مثال در حالت رکوع یا سجده قرآن بخواند یا در وقت راست ایستاده تشهد بخواند، به شرطی که همزمان همان ذکرهایی که در آن مکان هستند آنها را بگوید. مثلا در رکوع سبحان ربی العظیم گفت، در آنجا بعد سپس تشهد خوند، تلاوت قرآن کرد یا تلاوت قرآن کرد در همونجا قرار داشت، بعد سپس شوکت، سپس همین ذکر رو نگفت. در این حالت سنت است که انسان سجده سهو نماید، سنت است، اما حالت بالایی واجب بودند. و دلیل حدیث پیامبر صلی الله علیه و سلم است که گفتند که اذا نسی احدکم فلیسجد سجدتین، اگر کسی از شما فراموش کرد در داخل نماز چیزی را، پس دو سجده نماید. روایت مسلم تحت رقم 572. مسئله سوم. مسئله چهارم، المسأله الرابعه موضعه و صفته. مسئله چهارم، جایگاه و طرز سجده سهو. جایگاه سجده سهو و طرز سجده سهو. اولا جایگاهش کی سجده سهو کرده می شود و در حدیث ها
اگر نظر نمایم دو نوع آمده است. بعضی از احادیث دلیل هستند که سجده سهو پیش از سلام دادن انجام می‌یابد یا که انجام دادن می‌شود و بعضی از حدیث‌ها اشاره به آن هستند که سجده سهو بعد از سلام دادن انجام داده می شود. از این رو بعضی از دانشمندان از علما گفتند که مسلمان اختیار دارد اگر بخواهد پیش از سلام دو سجده کند، اگر بخواهد بعد از سلام سجده می نماید، زیرا هر دو طرز در حدیث ثابت است. ولی امام زهری گفته است که آخرین عمل پیامبر صلی الله علیه و آله این بود که پیش از سلام سجده سهو میکرد. در این مورد ما بارها صحبت کرده بودیم با گفتن که بعضی از رساله ها، بعضی از کتاب ها هم ترجمه شده است در این مورد. در اونجا پورا در مسئله سجده سهو به نهایت مسئله های نیکو و خوبی هست، از آنجا فایده های خیلی خوبی هم به دست میارید. توصیه میدهم که حتما کتاب صفت نماز پیامبر صلی الله علیه و آله که ترجمه کرده هستیم و این در بین سجده سهو اونها رو حتما بخونید. خیلی موضوعات نماز رو از خود میکنید، به نهایت فایده بخش هستند. پس طرز سجده سهو، دو سجده مثل سجده عادی در نماز کرده می شود. از برای هر سجده تکبیر میگوید، برای فرو رفتن برای سجده تکبیر میگوید، سپس سلام میدهد. بعضی از علما گفتند اگر سجده سهو پس از سلام باشد، پس از آن باز تشهد میخواند، چون یک در مذهب احناف است. چون در سه حدیث حسن، حدیث های خوب یعنی از رسول الله صلی الله علیه و آله چنین آمده است که حافظ ابن حجر گفته است که با همدیگر جمع شده این حدیث ها حجت شده میتوانند. در فتح الباری مجلد 3 صفحه 119. بارک الله فیکم. این بود خلاصه کوتاه در مسئله سجده سهو از این کتاب فقه میسر. المسأله الخامسه سجود التلاوه. سپس المسأله الخامسه سجود التلاوه، مسئله پنجم در بیان سجده تلاوت، سجده هنگام تلاوت. مشروعیته و حکمه. اولا مشروعیت جایز بودن و حکم آن. بدون برادر و خواهر گرامی که سجده سهو مشروع یعنی جایز است، یعنی مستحب است. وقتی کسی آیت را بخواند که در آن سجده آمده است، باید آن را در آن حالت سجده نماید یا که هنگامی که آن را میشنود. از ابن عمر رضی الله عنهما روایت است که گفت کان النبی صلی الله علیه و سلم، اینکه پیامبر صلی الله علیه و سلم یقرأ علینا سوره فیها سجده، اینکه رسول الله سوره رو برای ما میخوان که در آن آیت سجده بود، فیسجد و نسجد معه، سجده میکردیم و با همراه پیامبر سجده میکردیم. حتی ما یجد احدنا موضعا لجبهته، اینکه کسی از ما چیز موضعی رو در زمین برای گذاشتن پیشانی نمیافت. حدیث متفق علیه بخاری و مسلم است که حدیث رو بخاری تحت رقم 1076 و مسلم 575 روایت کرده است. پس سجده تلاوت سنت است نه واجب. این از قول صحیح و درست‌تر که سجده تلاوت این سنت است. و دلیل آن زید ابن ثابت برای پیامبر صلی الله علیه و سلم سوره النجم را خواندند. سوره نجم را خواندند ولی پیامبر سجده نکرد که این حدیث را بخاری تحت رقم 1073 روایت کرده است. پس سجده تلاوت هم برای قاری خواننده و هم برای شنونده مشروع و جایز است، خواه در داخل نماز باشد خواه در بیرون نماز، چون که پیامبر صلی الله علیه و سلم چنین میکرد و صحابگان نیز به او سجده میکردند، چون که در حدیث ابن عمر رضی الله عنه آمده است که فیسجد و نسجد معه، سجده میکرد و ما نیز با همراه پیامبر سجده میکردیم. و دلیل مشروعیت جایز بودن سجده تلاوت در داخل نماز حدیث ابو رافع است. میفرماید که من با ابو هریره، شخصیت ابو هریره با هم معلوم است، میفرماید که ابو رافع من با ابو هریره نماز خفتن عشا را خواندم، او سوره انشقاق را خواند و سجده کرد. گفتم این چی بود؟ گفت من پشت پیامبر صلی الله علیه و سلم این سوره را خواندم و او سجده کرد و من همیشه این کار را انجام میدهم، همیشه سجده میکنم هنگامی که این سوره ها را بخونم. روایتی بخاری تحت رقم 1078 و مسلم تحت رقم 578. اما اگر قاری خواننده سجده نکرد، شنونده نیز سجده نمیکند در این حالت، زیرا شنونده در این مسئله از قاری از خواننده پیروی میکند. دلیل آن حدیث زید ابن ثابت که او هنگامی که خواند پیامبر سجده نکرد، پیامبر سجده نکرد صلی الله علیه و سلم. دوم فضله، دوم در بیان فضیلت سجده تلاوت. از ابو هریره رضی الله عنه روایت است که پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودند اذا قارب ابن آدم السجده فسجد اعتزل الشیطان فبكى، هرگاه فرزند آدم یعنی که انسان آیت سجده را بخواند و سجده کند، شیطان از او دور می شود و گریه می کند. یقول، میگوید شیطان، یا ویله، ای وای بر من، میگوید امر ابن آدم بسجودی فسجد، فرزند آدم امر به سجده شد پس سجده کرد. فله جنه، از برای او جنت است. و امرت بسجودی فابیت ولی نار، پس بر من امر شد که من سجده کنم و سجده نکردم، برای من آتش است، نار است. روایت مسلم تحت رقم 81. سوم طرزی سجده تلاوت. سجده تلاوت یک بار کرده می شود. وقتی که به سجده می رود، تکبیر گویان الله اکبر گویان به سجده می رود یک بار و هنگامی که سجده کرد سبحان ربی الاعلی می گوید مثل سجده عادی نماز و می تواند علاوه نماید
سبحانك اللهم ربنا و بحمدك اللهم اغفر لی. پاک و منزه هستی تو پروردگارا ای رب ما و حمد ستایش تو را میگوییم اللهم اغفر لی، پروردگار ما را بیامرز. یا میتونن بگویا که سجد وجهی للذی خلقه، سجده کرده چهرم از برای آن پروردگاری که خلق کرد. و شق سمعه و بصره بحوله و قوته، آن کسی که آن را آفرید و گوش و چشمانش را با قدرت تواناییش شد. و این دو در حدیث صحیح روایت ترمذی تحت رقم 585 آمده است که گفتن که حدیث حسن صحیح است، خوب است و صحیح است. البانی این حدیث را در ترمذی تحت رقم 574 صحیح دانستند. و در قرآن کریم در 15 جای سجده تلاوت آمده است. اولا در آخر سوره اعراف آیت 206، در سوره رعد آیت 15، در سوره نحل آیت 49 50، در سوره اسراء آیت 107 109، در سوره مریم آیت 58، در سوره حج آیت 18، در سوره حج آیت 77، در سوره فرقان آیت 73، در سوره نحل، در سوره نمل آیت 25 26، در سوره سجده آیت 15، در سوره فصلت آیت 37 38، در سوره نجم آیت 62، در سوره انشقاق آیت 20 21، در سوره علق آیت 19 و در سوره صاد همچنین. و این سجده در سوره صاد میگن سجده شکر است. از ابن عباس رضی الله عنه روایت است که فرمودند که لیس صاد من عزائم السجود، پس صاد از سجده های سهو نیست، از سجده های واجب نیست. و قد رأیت نبی صلی الله علیه و سلم یسجد فیها، میگه من دیدم پیامبر صلی الله علیه و سلم را که در آن سجده میکردند. روایت بخاری حدیث تحت رقم 1069. بارک الله فیک. این بود سجده تلاوت. مسئله ششم المسأله السادسه سجود شکر، سجده شکر. ما در اینجا باز سجده شکر داریم برای کسی که به اون نعمت رسانده می شود یا از مصیبت رهایی می یابد، نجات می یابد، یا با خبری که خوشحالش میکند و شاد می گردد. در این حالت مستحب است، یعنی سنت است که برای شکر و سپاس پروردگار سجده شکر نماید. و این عمل پیروی از سنت پیامبر صلی الله علیه و سلم است. و در این حالت شرط نیست که رو به قبله کند یا که رو به قبله سجده نماید، ولی اگر رو به قبله نماید این بهتر، افضل، خوبتر است، اشکالی ندارد. چون پیامبر صلی الله علیه و سلم این کار انجام دادند، چون که در حدیث ابوبکر اومده است که ان نبی صلی الله علیه و سلم کان اذا اتاه امر یسره، این که رسول الله هنگامی که یگام امر بر او گفته میشد که او را خوشحال میکرد، او یسر به، یا که خوشحال میشد، خر ساجدا شکر لله تبارک و تعالی، از برای سجده سر فرود می آورد، از برای پروردگار تبارک و تعالی سجده شکر میکرد. این حدیث رو ابی داود تحت رقم 2774 و ترمذی تحت رقم 1578 و ابن ماجه و البانی در اروا در مجلد دوم صفحه 226 حسن دونستن حدیث رو. و صحابگان کرام چنین میکردند رضی الله عنهم. و حکم و طرز سجده شکر چنین است، یعنی الله اکبر گویان یک سجده می نماید و در آنجا سبحان ربی الاعلی میگوید. یکم ذکر دیگر را هم انجام بدهد، اشکال هم ندارد. این است برادران و خواهران گرامی موضوعی که ما امروز گفتیم، باب ششم در بیان سجود سهو و سجود تلاوت و سجود شکر بود. سجودی شکر بود. پس حکم سجده شکر مثل سجده تلاوت است و صفت کیفیتش مثل همون است، فقط در اینجا یک سجده کردن میشود، طرف قبله هم سر نیست، مثل همون سجده ای که تلاوت بود کردن میشود. بارک الله فیکم.